خوش آمدید به یکی از درس‌های جدید در بخش MySQL. میایم درس ما را آغاز میکنیم. روز گذشته طریقه زیر فهمیدیم که چطور دیتابیس کرییت میکنیم و چطور یک تیبل میتونیم که کرییت کنیم توسط MySQL. ولی میایم درس ما را بیشتر میبریم. دیگه هم میایم اول یک تیبل جور میکنیم. نام تیبل ما را میمونیم که create. اول نوشته میکنیم create table. میخوایم یک تیبل جور کنم، مثلا به نام چی؟ مثلا به نام person. و این قسمت میایم سمیکالن و در اینجا تمام کالم‌هایش برش میگیم. مثلا میگیم که ID هست، ID داره. چی از integer هست. بعد از اون میایم که first name داره، first name. و first nameش چی است؟ varchar هست، varchar. و اینجا تعداد کرکترهایشو باید بگیم که چند کرکتر باید در خود ذخیره کنه. 255 کرکتر. و اینجا میگیم مثلا last name داره، last name. و اینجا میگیم که last nameش همچنان varchar است، varchar. و میگیم که 255 کرکتر در خود ذخیره میکنه. دیگه میگیم که city داره و اینجا هم میگیم که varchar. درست؟ و اینجا میگیم که 255 کرکتر در خود ذخیره میکنه. این چیزا رو تمام جور کردیم که یک تیبل پرسن باشه، کرییت که یک تیبل پرسن، کالمش ID، first name، last name و تمام زیاد باشه. اینجا میگیم اینو کرییت میکنیم. خب حالا اینجا آمدیم کرییت کردیم، اما اینجا ما در پرسن در خود تیبلش میایم. اینجا یک کالم مثلا فراموش شده، مثلا country فراموش شده یا آدرس فراموش شده. درست است؟ چطور ما بتونم که در یک تیبل که تیار کرییت شده ما یک کالم اضافه کنم؟ با خاطر از این دو طریقه وجود داره. یکی که از طریق خود اینترفیس PHP MyAdmin شما میایین در قسمت استراکچر از این و اینجا میگیم که اد کو یک کالمه. after بعد از کدام کالم تو میخوای اونم کالمه اضافه کنی. من میگم که یک کالم اضافه کن بعد از city. اگر دو کالم میخواین میتونین اینجا دو کالم نوشته کنین، اگر یک کالم میخواین میتونین یک کالم نوشته کنین. و این قسمت چی میگن که ما میخوایم یک دونه کالم اضافه کنم و اینجا میگم که go. خب نام کالمتون چی هست؟ من مثلا میگم که آدرس برش اضافه کن. درست است؟ آدرس برش اضافه کن و میگم که آدرس varchar هست و اگر لند برش بدیم خب هر چقدر که لند ما برش بدیم اونقدر میگیره. اما اگر لند برش ندیم چی است که خودش اتوماتیکلی اونم 255 کرکتر در خود ذخیره میکنه. خب ما مثلا میگیم که 50 کرکتر یا 100 کرکتر در خود ذخیره کنه. وقتی که این سیو کنیم شما ببینید در استراکچر از این که یک دانه ادرس هم چی شد؟ اضافه شد. ID شد، name شد، first name، last name و city و آدرس. درست است؟ این از طریق ازی بود که ما از طریق استراکچر تونستیم که خود یک کالم اضافه کنیم. خب از طریق کیوری چطور ما میتونیم یک کالم اضافه کنیم؟ بسیار آسان. اول از کیورد alter استفاده میکنیم. alter. بعد از اون میگیم که table. کدام تیبل؟ در تیبل person. بعد از اون میگیم که add کو یک کالم. نام کالم و چی هست؟ مثلا میخوایم ایمیل اضافه کنم و میگیم که varchar هست دیتا تایپش varchar و تعداد کرکترهاش مثلا 255 کرکتر و اینجا سمیکالن. اینا رو که اکزیکیوت کنم شما میتونید ببینید که در خود تیبل پرسن که برام first name last name city address و ایمیل اضافه شد. شما میتونید که اینمی کار با تیبلتان به خاطر اضافه کردن، به خاطر دیلیت کردن و یعنی هدف از مودیفای کردن یک تیبل هست که شما میتونید که این کار انجام بدین توسط alter keyword. خب دیگه میایم این قسمت چی میکنیم که اگر ما بخوایم یکی از یا را پاک کنم و یا هم دیلیت کنم یکی از این کالم ها را، ما میتونم از طریق اینترفیس بیایم یکی از این انتخاب کنم و از اینجا دراپش کنم و یا هم از اینجا میتونم میره دراپ کنم. امی آدرس میایم از این قسمت شما میتونید اگر چند دانه انتخاب کنین از اینجا دراپ کنین، اما اگر یک دانه را میخواین دراپ کنین شما میتونین که این قسمت کلیک کنین و یس. ببینین خود کالم ادرس از اینجا ریموو شد. این کار چطور میتونیم توسط خود کیوری انجام بدم؟ باز از طریق کیورد alter table و بعد از اینجا میگم که نام تیبل ما چی از person هم این قسمتش آی اضافه آمده. خب خیلی قسمت میگم که دراپ کن.
میگیم که دراپ کن، نام کالم برش میگیریم که کدام کالم میخوایم دراپ کنیم. اول یا کیورد کالم رو باید نوشته کنیم که میخوایم دراپ کنیم کالم، میگم ایمیل، درست است. بعد از او این اکزیکیوت میکنیم و یس بیاین ببینین قسمت ID هست، first name last name city هست، ایمیل از بین رفت. ما توسط این طریقه میتونیم که چی کنیم، خود یک اد کنیم یک کالم و همچنان یک کالم ریموو کنیم از خود تیبل ما. اگر بیایم قسمت ببینین اینی فرست نیم ما تایپش چی است، ورچار است. اگر ما بخوایم تایپ از این تغییر بدیم میایم از قسمت در قسمت اکشن از طریق اینترفیس میایم و اینجا تایپ از این مثلا ما میخوایم از ورچار به تکست تغییر بدیم، درست است. تکست باز لنت نداره. این میایم که سیو میکنیم. ببینین تایپش ما توسط اینترفیس دانستم تغییر بدم. اگر ما این کار بخوایم توسط کیوری انجام بدم که چطور ما تایپ یک کالم از تغییر بدم، میایم در قسمت SQL و اینجا میگم باز از کیورد alter استفاده میکنم و اینجا میگم که alter table، بعد از او person هم غلط نوشته کردیم، بعد از اون نوشته میکنیم که modify، درست است، modify تغییر بده کالم، نام کالم ما رو نوشته میکنیم. مثلا میخوایم که last name دیتا تایپش تغییر بدم که ورچار است، میگم دیتا تایپش تغییر بده به تکست، درست است. و ایده چی میکنیم، گو میکنیم. بیاین قسمت استراکچر ببینین از last name هم که ورچار بود به تکست تغییر خورد. این بود خود استفاده از کیورد آلتر به خاطر مودیفای کردن کالم های تیبل ما. درس ما به اینجا پایان میرسه. وقت خوش، خداحافظ.